خب خوش برگشتید. بریم ببینیم که چه اتفاقاتی در فینال دوئلمون افتاد و نکاتش چی بود. نکته تکراری نمیگم، یه چیزم اولش بگم. من در مورد روش‌های بچه‌ها نقدی نکردم، یعنی الزاماً روشی رو تایید نکردم. کسی اومده تو این برنامه سیستمی داشته، روشی داشته، الزاماً نگفتم خوبه نگفتم بده، چون جاش اینجا نیست. در بقیه محتواهام ببینید، اونجا توضیح دادم. کانال تلگراممون رو حتما دنبال بکنید، چون تلگرام خیلی اپلیکیشن خوبیه. میتونید یه دونه کلید واژه توش سرچ کنید، مثلا همبستگی، مثلا ریسپری وارد، محتواها رو میاره. و اینکه محتوایی که در تلگرام و اینستاگراممون هست متفاوته با آن چیزی که در یوتیوب هست. تو خود یوتیوب هم باز پلیلیست این برنامه مربوط به این برنامه است. بقیه چیزامون سری محتوای تخصصی بود در مورد بازار. از اول شروع بکنیم. اولش یه سری اتفاقات برای شاه محمدی افتاد، برای کامپیوترش و اینها، که نرم افزاری هم که باش کار میکنم فکر میکنم بی علت نبود، چون نگاه میکردیم یه کارایی میکرد. حالا یه به نظرم بهونه‌ای بود ما در مورد سخت افزاری که نیاز داریم تو این کار یه صحبتی بکنیم. ما سخت افزار پیچیده‌ای نمیخوایم. این که میبینید شما تو اینترنت مانیتور کرو میذارن 20 تا مانیتور، اینا همه شوآفه، همه سرکاریه، ولمون کنید. خب اینجوری باشه هر کی اتاقش بزرگتر باشه سودش باید بیشتر باشه. سخت افزار خاصی ما نمیخوایم سیستم گیمینگ برید بخرید. یک چیزی میخوایم مانیتورش یه ذره بزرگتر باشه، ویندوزتون ترجیحاً اورجینال باشه، سیستم روپا باشه که نرم کار بکنه. از نظر نرم افزاری حالش خوب باشه، خیلی ارزشش برای ما بیشتره. میتونه مثلا چه میدونم یه سیستم ضعیف هم باشه ولی کار ما رو داره راه میندازه. میخوام بگم این مهمه. حتما اینترنت زاپاس داشته باشید. این خیلی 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 مهمه. یعنی همیشه دارید کار میکنید 2 تا اینترنت مجزا داشته باشید که برق رفت هر چی شد مثلا اون یکی اینترنت رو گوشیتون باشه که روش سویچ بکنید. لپتاپتون هم همیشه تو شارژ باشه که اون لحظه برق رفت هم بتونید به کارتون ادامه دارید. یه محتوا در این مورد دارم، تو کانال تلگرام سرچ بکنید سخت افزار یا کامپیوتر، میاد کامپیوتر مورد نیاز این کار. ببینید بازار الان طوری شده، یکی میاد میگه این اپلیکیشن، یکی میگه این اندیکاتور، یکی میگه نمیدونم دیتای فلان بهت بدم، دیتای لول 2 بدم، این اپلیکیشن رو دانلود کن. نمیدونم، من معتقدم ما به هیچ چیزی نباید وابسته باشیم، چون مفهوم این وابستگی چیز درست و قشنگی نیست. یعنی چی؟ یعنی اگه یه روز اون اپلیکیشن نبود یا به مشکل خورد یا ساپورتش قطع شد، من دیگه نمیتونم کار بکنم. یعنی مثلا جورج سوروس صبح بلند میشه ابزار خاصش رو چک میکنه، چیزی بهش میرسه؟ نه. یک تریدر رو شهودش سواره. این روش ها و چیزهایی که میگه با این میخوای کار کنی نیاز به این اپلیکیشن خاص داری، اندیکاتور خاص، نمیدونم دیتای فلان رو باید بگیری، حالا چه دیتای لول 2 باشه چه گزارش های سی امی باشه، اینا چرت و پرت. خب اصلا یه ذره بهش فکر کنید، وابستگی مسخره است. اینو برای خودتون دارم میگم، چون من معتقدم که یه تریدر همه اینا رو به چشم خودش باید ببینه و درک بکنه، واسه کاری به اینها نداریم. و بازاری که در این مورد وجود داره دیگه، یه بازار سیاهیه، یه زمانی ادوانس گت مود بود، یه زمانی اسمش حالا یادم نمیاد، یه چیزای دیگه مود بود، یه چیزای مود شد و از مودم افتاد. و اینو حواستون باشه، امیدوارم که بهش دقت بکنید. آقای شاه محمدی یه جایی گفتش که من منتظرم به اینجا برسه تا بای بگیرم. یعنی تحلیلش بای بود، معتقد بود نمودار میره بالا، اما میگه بعد بیاد اینجا برسه من بگیرمش. این بهونه خوبی بود ما این مثالی رو این داشته باشیم برای اینکه ارزندگی چیه، نقطه ورود بهینه من کجاست. درسته؟ بحث این که من فقط تحلیل بکنم که بخواد بره بالا نیست. این داستان از کجا میاد؟ یه سیستم باید ببینیم که توی یه جامعه آماری تعدادی معامله نقطه ورود بهینش کجاست که اونجا بالانس وین ریت و ریسک ریواردشه. هرچی من زودتر وارد شم، ریسک ریوارد شاید کمتر باشه، با فرض درست بودن تحلیل بیام عقب، وین ریت میاد کم میشه چون فعال نمیشه، ریسک ریواردش زیاد میشه. یه جایی بهینه داره. همینه که ما با سیگنال دادن به مشکل میخوریم، چون عملاً تحلیلی که من به شما بدم به درد شما در قاعده درست نمیخوره، چون نقطه ورودش مهمه.
اینجوری نیست. ما این مشکلی که مثلا داریم دیدین طرف تحلیل میکنه فلان چیز خوبه. خب اوکی، من دارم الان میبینم میخرم، یکی دیگه هفته بعد میبینه میخره، یه نقطه ورود درست داره دیگه. پس اینکه بازار کدوم طرف میره و تحلیل ما چیه یه بحث، اینکه نقطه ورودش کجاست یه بحث. یه فایل صوتی کانال تلگرام رو سرچ بکنید، ارزندگی، مفهوم ارزندگی رو اونجا بازش کردم و توضیح دادم. یه جای آقای صالحی گفتش که این درسته، من میدونم این اتفاق میفته ولی نمیخوام بگیرمش. باز این نکته مهمیه. من ترید میکنم خیلی جاها شاید یه حسی داشته باشم، نه حسی، شهودی، اصلا میدونم این الان میره بالا ولی من اینو نمیگیرم چون جزء سیستمم نیست. من یه ویدیو دارم تو آپارات مال خیلی سال پیشه که بازار رو با یه پیپ هی گفتم الان بالا میزنه الان پایین میزنه، بعد خیلی ها اونجا فکر کرده بودن که من همه اینا رو میگیرم. اگرم قرار بود که محتوای فضای مجازی درست بکنم سخیف، باید میگفتم که بله من همه اینا رو میگیرم، سر هفته هم آمریکا رو میخرم فکر کنم. ولی این دروغه. ما شهودمون رو قرار نیست همه جام که بگیریمش. حالا جلوتر در مورد شهود هم توضیح میدم. پس این که من یه چیزی رو ببینم هم یه بحثه. این سیستمه میگه که کجا ورود کن، چی رو بگیر چی رو نگیر. چون در غیر از این انگار میشه تلفیق دو تا سیستم. مشکلش چیه؟ MCLشون جمع میشه، ضرر متوالی زیاد میشه، من مجبورم ریسک رو کم کنم. اگر این کار رو نکنم انگار ریسک کلیمو دارم بیشتر میکنم. توی این قسمت بحث شهود پیش اومد. یکم بازش بکنیم چون سوء تفاهم در موردش زیاده. شهود یعنی توانایی تصمیم گیری درست در لحظه با توجه به فهم بازار، نه تکرار اتفاقاتی که قبلا افتاده. این مهمه، به هر توهمی نگیم شهود. اصلا به نظر من برای اینکه یه آدم به شهود برسه حداقل به نظرم 6 سال با یک سیستم، چون یادتون باشه شهود در قالب یک سیستم به وجود میاد، شهود بدون بیس نداریم. یعنی من با یک قالب فکری بازار رو میبینم، تحت اون یک شهودی پیدا میکنم. به نظرم 6 سال با یک سیستم مشخص روی یک نماد باید کار بکنید تا بهش برسید. یه نکته مهم دیگه، اولا که 3 تا فایل صوتی در مورد شهود دارم، تو تلگرام سرچ کنید، حتما اونا رو گوش بدید. این شهوده بعداً بهش رسیدیم قراره به چه دردی بخوره، چون اینجا هم سوء تفاهم داریم. بچه‌ها شهود قرار نیست کمک بکنه که شما معامله اضافی بگیرید، چون این دوباره انگار میشه تلفیق دو تا سیستم و امکان داره خودش ضربه بزنه. شهود قراره چه کمکی به من بکنه؟ مثلا از 4 تا معامله ضررده یکیشو بتونم به کمک شهودم نگیرم. درست شد؟ نه اینکه بخوام چیز اضافه‌ای با شهودم بگیرم و کار اضافه‌ای بکنم، که این مهمه، امیدوارم درکش بکنید چون مرزش خیلی باریکه، کجا شهوده کجا توهمه. خب یه جایی آقای صالحی گفتش که من سودمو گرفتم بسمه دیگه کاری نمی‌کنم. یه صحبتی در مورد این بکنم. ببینید این که من چقدر سود کردم بعد حالا این بسمه و حوصله ندارم و یا اوکیه و خوبه و اینا نداریم، به خاطر اینکه شاید سود زیادی که الان داریم میکنیم قرار ضرر فردامون رو جبران کنه. پس ما طبق سیستم باید یه چیزی رو بگیریم و بریم، یا اینکه یک تارگت گذاری دوره مالی داشته باشیم که اونم باز من بعضا نگاه میکنم افراد هر جوری که دوست دارن این کارو میکنن. مثلا طرف میگه اینقدر گرفتیم بسمونه دیگه. من یه جایی یه چیزی سالها پیش دیده بودم، طرف میگفت حقوق یه کارگر مگه چقدره، خارج از ایران چند دلاره، اونقدر گرفتیم بسه. نه اینجوری نیست. یه فایل صوتی دارم تو کانال تلگرام، تارگت گذاری برای سود، اونو گوش کنید. یه فرمول داره، یک بحث آماری داره که برای یک سیستم ما یه تارگتی تعیین بکنیم، یه منطقی هم داره ها، اصلا بحث روانشناسی توش دخیل نیست. حالا به اون برسیم بذاریمش کنار، بحث جداست. اما خارج از اون این که مثلا ما همینجوری بگیم بسمون نداریم. البته ایشون هم شاید این تکنیکو برای مسابقه انجام داد، چون بالاخره اینجا به یه لولی شما میرسی میتونی بگی بسمه و حالا برای امروز مسابقه فریزش کنی و بس بشه. تا به این بهونه خواستم که یک توضیح بدم. آقا من این که میگم کارگزاری WM مارکت بیمه 5 میلیون یورویی داره، اصلا میدونید به چه دردی میخوره؟ تا حالا به این فکر کردید چی رو بیمه کردن؟ این رو بیمه کردن، چون این اتفاق در طول این سالها افتاده، چیزی نیست که هر هفته رخ بده، ولی خیلی اتفاق ما دیدیم که افتاده. آقا سرور اینا آتیش بگیره منفجر بشه،
هر اتفاقی بیفته، یه کارمندشون برای شما آزاری ایجاد بکنه، حساب‌ها رو دستکاری بکنه، اینا بیمه دارن و تمام تعهدات مالیشون رو پاس میکنن. این بیمه به این درد میخوره. یعنی ما دیگه نگرانی نداریم در مورد هر اتفاقی که تو این شرکت داره میفته. میگم زلزله بیاد، اونجا کن فیکون بشه، موشک بخوره، پولمون، معاملاتمون با تعهد سر جاش. آقای شاه محمدی خیلی سیستمش رو خیلی معاملات رو دستکاری کرد. یعنی حتی چیزایی که شهودی گرفت خیلی ور بیهوده رفت. به خاطر اینکه البته بیستم بگم سیستمش برمیخته بود، استرس گرفته بود. جالبم هست بدونید ما وقتی یک ترید خارج از سیستم انجام میدیم، چون ته دلمون میدونیم این درست نبوده، بیشتر هم دستکاریش میکنیم. حالا بچه‌ها این مدیریت فعال یک معامله یه مرزی داره، یه جایی داره. یعنی بین ستن فورگت که هیچ کاری نمی‌کنیم و بین زیادی دستکاری کردن یه نقطه بهینه داره. البته قبلا در تحلیل قسمت قبل من توضیح دادم میتونه توی سیستم بگیم مثلا هیچ کاری نباید بکنیم، میتونه توی سیستم بکنیم که اونجا توضیح دادم شرایطش یه سیستم چه شکلی باشه، باید داشته باشه و نداشته باشه و اینها. اما میخوام اینو بگم بیش از حدم نباید دستکاری بشه دیگه. یه مثال، شما وقتی رانندگی میکنی یقینا فرمون رو میچرخونی در تمام جاهایی که میپیچی، اما اینجوری که رانندگی نمیکنی که، فرمون اینجوری که نمیکنی که، بیهوده که هی اینور اونور نمیکنی که. درسته؟ پس این یه مرزی داره که حالا اونجا هم توضیح دادم که توی تحلیل قسمت قبل توضیح دادم که یه سیستم با چه شرایطی بیشتر نیاز به مدیریت فعال داره، یه سیستم تو چه شرایطی نیاز بهش نداره. یه نکته و اتفاقی افتاد در که می‌دونید من هی دست میزنم به کتم، همچنان سرده و همچنان این بچه بخاری منو گرم میکنه و به من یاری میرسونه. اینی هم که چرا اینجا سرده، فکر نکنید امکانات نیست. سیستم گرمایش صدا داره، سقف اینجا بلنده، اینجا خونه نیست فکر کنید سقفش 3 متره، به خاطر نورایی که هست. داستانش اینه. به قول یه عزیزی صدا بردارمون میگفت اینجا شبیه اتاق پیکانه، تابستونا گرمه، زمستونا سرد. شاه محمدی شهودی گرفت ولی دقت کنید چیزی نتونست ازش بگیره. یه پوینتی داره عمیق شیمروش، ایشون تحلیله انگار درست بود دیگه ولی نگرفت. اینجا دوباره به این بهونه میخوام یه چیزی بگم. این که من سود کنم یا ضرر، یا اینکه نتیجه معامله من چی میشه، فارغ از تحلیل و پیش بینیمه. یعنی من پیش بینی میتونه درست باشه، هیچی ازش نگیرم، یا حتی روش ضرر کنم چون یه نقطه ورودی دارم استاپ منو بزنه بعد بره. از اون ورشم میتونه یه تحلیلی اصلا غلط باشه ولی من یه سودی ازش بگیرم، چون مثلا من میگم بالا میرفته، یه ذره بالا زده بعد ریخته، این اولا بالا دیگه نرفته ولی شاید تو همون یه ذره بالا زدم من یه چیزی ازش گرفتم، شاید اصلا تیپیمو هم گذاشتم بستم. پس درک کنید که تحلیل و این که بازار میخواد چیکار کنه کدوم وری بره یه بحثه، مایی که تریدریم داریم کار میکنیم این که کجا بگیرم، کجا استاپمه، کجا تیپیمه مهمه. این مهمه که اینو درکش بکنید. آقای شاه محمدی یه جای دیگه جمله‌ای گفت که به نظرم ما باید روش عمیق شیم. گفت کاشکی ریسک فری نمی کردم. استاپش رو آورده بود رو نقطه ورود، انداختش بیرون، به حرکتش ادامه داد. یه لحظه اینو درک کنید، چون باز بعضا افراد رو کاغذ جلو میرن. رو کاغذ بله به نظر چیز خوبی میاد که آقا این رفت من ریسک فریش کنم دیگه به من ضرر نمیزنه که، اما در عمل اینجوری نیست. بدانید که ریسک فری کردن، تریل کردن میتونه دست و پاگیر باشه، میتونه هی ما رو الکی بندازه بیرون. پس این موضوع باید با توجه به ذات بنیادی اینسترومنتمون و سیستممون، مقیاس دیدش چه جنس حرکاتی رو میخواد شکار کنه درش تعریف بشه یا نشه. اصلا این بحث که این سیستم باید تریل داشته باشه یا نه، میتونم نداشته باشه، و بعد اگه داره چه مدلی، کی، با چه شرایطی. اینم به این بهونه حواستون باشه که الزاما فکر نکنید تریل همیشه چیز خوبیه، چون ما فکر میکنیم داریم سیو سود میکنیم ولی خب یه جایی ما رو بیرون میندازه الکی، دست و پاگیر میشه. معمولا مقیاس دید یک سیستم بزرگ باشه
تریل بهتره. میاد کوچیک میشه، معمولا باید نکرد این کارا رو. در مورد مقیاس دیدم یه دونه فایل صوتی دارم که درکش بکنید مقیاس دید چیه. آقای صالحی یه کاری کرد، به نظرم کار بزرگیه، ساده نباید از کنارش گذشت. گفت من بک تست گرفته بودم، اینجا نوشتم اگه درست بگم رو نزدک، یعنی یه سیستم چیده بود رو نزدک که بیاد رو اون کار بکنه، بک تست گرفته بود، همه چی خوب. یهو امروز اومد دید FOMC، حالا اتفاقات، کاری به جنس اتفاقش ندارم، مدیریتشو میگم. بعد یهو چیکار کرد؟ گفت نه من امروز باید داو جونز بگیرم. این یعنی کاتالیکی بودن. چون اگه مکانیکی بود میگفت من بک تستمو گرفتم، بک تستم هم درست بوده، تو بک تستش هم به FOMC دقت نکرده بود، یعنی اینی که سویچ کنه تو بک تستش نبود. خب میگفت همون رو ادامه میدم دیگه، ولی این کار نکرد. در لحظه یک تصمیم درست گرفت، جابجا کرد. این میشه کاتالیکی بودن. اینو بکشید خودتونو به قوی ترین هوش مصنوعی که 200 سال بعد توسعه پیدا کنه نمیتونید بفهمونید. موضوع الان نیست، قبلا توضیح دادم. بعضی گارد دارن، اصلا نوع تفکر سی پی یو با ما فرق داره، اصلا سی پی یو نه جی پی یو. برید ببینید چه فرق، اصلا نوع تفکرش با انسان فرق داره. یک چیزهایی در تفکر موازی نقطه قوت انسانه، یه چیزایی در تفکر متوالی نقطه قوت کامپیوتره. اون توسعه‌ای هم که داره پیدا میکنه در راستای همونه. درسته؟ این میشه مثال کار کاتالیکی. ببین پس یه دقیقه خودتون رو بذارید جاش. اومده استرس داشته. آدما معمولا وقتی شرایط بحرانی قرار میگیرن چنگ میزنن به عقاید قدیمی و بعضن بی‌منطقشون. تو اون لحظه فکر نمی‌کنن یه باگ انسانه. خب ایشون استرس داشته، اومده تو مسابقه فینال هم بوده، یه قدمی $1000، ولی مکانیکی نشده بگه ولش کن بک تست گرفتم. فکر کرد، تغییر ایجاد کرد، سودش هم برد. اینو حواستون باشه، مثال خوبی برای مکانیکی و کاتالیکیه. نکته آخر، آقای شاه محمدی نمودار پرینت شدهش رو نصفه کشید. میدونید چرا؟ انقدر استرس داشت که فکر میکنم مشخصم بود، ندید نصفه کشیده. با وقتی استرس داریم 2 تا خصیصه در ما میزنه بالا. 1 کوری لحظه‌ای، 2 اهمالکاری ناخواسته. یعنی دقت بکنید تو زندگی روزمره‌تون، دقت کنید وقتی که هولید چرا بدتر همه چی از دستتون میفته؟ چرا بدتر خرابکاری میکنید؟ چرا بدتر پاتون میخوره به گوشه دیوار و مبل؟ چون میخواید کارا رو نیمه رها شده بذارید. وای نمیستید یه کاری رو تموم بکنید، تموم شد برم سراغ کار بعدی. درسته؟ پس اینو حواستون باشه. دفعه بعدی تو زندگی عادی، نه فقط تو ترید، وقتی هولید، عجله دارید، تمرین بکنید، وایسید، دونه دونه کارا رو کامل انجام بدید. یعنی حتی اینو پرتش نکنم، اینو کامل انجام دادنش میشه این، ناقص انجام دادن و وقتی هولی میشه این. اینقدرشو انجام ندادم، پرتش کردم. درسته؟ پس اینو حواستون باشه. من بارها گفتم بسیاری از این خصایص رو شما نمیتونی فقط برای ترید رشد بدی. شما باید تو زندگی عادیتون اون شکلی رفتار کنید، اون بشه خصوصیت اخلاقی شما. من نمیتونم آدم عجولی باشم بعد بیام تو ترید درست کار کنم. من باید عجول نبودن رو در زندگی عادیم زندگی کنم، بعد در ترید هم درست رفتار خواهم کرد. همین نکته تکراری نگفتم، وقتتون رو نمیگیرم. لایک یادتون نره. اونایی که تا اینجای ویدیو دارید نگاه میکنید ازتون واقعا ممنونم و مرسی و دمتون گرم. اشتراک گذاری یادتون نره. تا قسمت بعد که میریم سراغ تیم ترید، خداحافظ. تو بازی ترید برنده میشیم، روی موجهای کریپتو میریم، با بیت کوین قهرمان میشیم، بازار سهام سود رو میگیریم، هر روز یه راهکار تازه داریم، با استراتژی و پیش میریم. فارکس هم مثل یه دنیاست، پولا تو جیبمون پر میشه،
رقابت دنیای ترید سخته، اما ما میدونیم که چطور برنده شیم. کریپتوکارنسی بیت کوین رو در دست، با قدرت تو این مسابقه